میگن تو هر روستا یه خونه هست که مردم حتی از گفتن اسمش هم میترسن. خونه‌ای که شبها خودش بیدار میشه، چراغاش روشن میشن، درها صدا میدن و سایه‌هایی دیده میشن که نباید اونجا باشن. من آرمانم، مستندساز آماتور. مدت‌ها بود دنبال یک لوکیشن متروکه میگشتم تا اینکه رسیدم به یک روستای قدیمی به اسم کهنه‌سر، جایی که مردمش فقط با ترس از یه خونه حرف میزنن. خانه میرزایی‌ها. میگفتن سالها پیش اون خانواده توی یه آتش سوزی عجیب از بین رفتن، اما هیچ کس جنازه هاشون رو ندیده بود. فقط خاکستر و صدای خنده یه بچه از زیر زمین. وقتی رسیدم شب بود، بارون می اومد و هوا سرد بود. پیرمردی جلوی یه مغازه بسته نشسته بود، نگاهم کرد و گفت اگه دیدی چراغش روشن شد نرو. لبخند زدم و رد شدم، ولی الان که فکر میکنم اون لبخند اشتباه بود. خونه وسط یه زمین خالی بود، پنجره‌ها شکسته، دیوارها سیاه از دود. هیچ صدایی نمی اومد جز صدای نفس خودم. یه حس سنگین، انگار هوا اونجا مرده بود. دوربین رو روی سپایه گذاشتم. تصویر خونه دقیقاً وسط کادر بود. میخواستم ببینم واقعا چراغ‌ها روشن میشن یا نه. رفتم تو ماشین و صبر کردم. ساعت 2 گذشت، 3 شد. هیچ اتفاقی نیفتاد. داشتم چشمامو میبستم که ناگهان نور ضعیفی از پنجره سمت راست زد بیرون. قلبم تون میزد، دستم میلرزید و یه حس کنجکاوی لعنتی نمیذاشت که برگردم. دوربین هنوز در حال ضبط بود. از ماشین پیاده شدم و رفتم سمت خونه. در باز بود. یه بوی دود و چوب سوخته پیچیده بود. روی دیوارها رد انگشت دیده میشد، انگار کسی با دستای سیاه و سوخته به دیوار چنگ زده. یه عکس نصف سوخته روی میز افتاده بود. یه مرد، یه زن و یه دختر بچه. زیر عکس نوشته شده بود خانواده میرزایی. یه صدای خنده کودک از بالا اومد، آروم ولی واضح. رفتم سمت پله ها. هر پله که پامو میذاشتم صدا میداد. در اتاق آخر نیمه باز بود و زیرش نور بیرون زده بود. نفس کشیدن سخت شده بود. در رو باز کردم. یه تلویزیون روشن بود و یه فیلم پخش میشد. فیلم از خودم. همون لحظه که از ماشین پیاده شدم و سمت خونه میرفتم. خشکم زد. صدا از تلویزیون قطع شد. صفحه سیاه شد و یه صدای آروم از پشت سرم گفت تو نباید میومدی. برگشتم اما هیچ کس نبود. فقط بوی دود و یه سایه سیاه که از در رد شد رفت پایین. دیگه چیزی یادم نمیاد، فقط یه نور شدید، یه فریاد و بعد تاریکی. صبح مردم روستا ماشین منو جلوی اون خونه پیدا کردن. دوربین هنوز روشن بود. آخرین چیزی که ضبط شده بود صدای خودم بود که میگفتم دارم میرم داخل، اگه فردا پیدام نکردید. اون صداها من نبودم. میگن هنوز هر شب ساعت 3:17 چراغ اون خونه روشن میشه. بعضیا قسم میخورن صدای دوربین میاد، انگار کسی هنوز داره فیلم میگیره. شاید آرمان هنوز اونجاست. شاید اون سایه هنوز دنبال بیننده بعدیشه.